سلام و درود به همراهان همیشگی درنگ. ممنون که ما رو دنبال میکنید. هزاران سال است که خواب دیدن انسانها را مجذوب خود کرده است. اما چرا خواب میبینیم؟ آیا در تصورات شبانه خود میتوانیم معنا و مفهومی را جستجو کنیم؟ آیا رویاها میتوانند به ما در رفع مشکلات کمک کنند؟ ایده های تازه‌ای در اختیار ما بگذارند یا الهام بخش ما در تصنیف سمفونی موسیقی شوند؟ وقتی میخوابی مغز ما در 4 دوره مختلف اما بسیار دقیق 90 دقیقه ای فعالیت میکند. مرحله اول تا سوم را خواب بدون حرکت سریع چشم میگویند و مرحله چهارم که خواب با حرکت سریع چشم است. این مرحله حرکت سریع چشم را مرحله خواب دیدن مینامیم. ما در حقیقت در تمام این 4 مرحله خواب میبینیم. وقتی افراد در مرحله حرکت سریع چشم از خواب بیدار میشوند، رویاهایشان احساسی تر و عجیب و غریب تر و آشفته تر است. مرحله اول همان موقع که به خواب می روید و فعالیت مغزی کند می شود، مرحله کوتاهی است. بلافاصله وارد مرحله دوم خواب بدون حرکت سریع چشم می شوید که فعالیت مغز باز هم آهسته تر می شود. اما در بخش های مختلفی از قشر مغز هنوز جهش های از فعالیت بالای مغزی وجود دارد که با آنها دوک‌های خواب می‌گویند. موج آهسته یا خواب بسیار عمیق پس از آن است که ویژگی آن نوسانات امواج مغزی بسیار کم دامن است که میلیون‌ها نورون مغزی که همه همزمان فعالیت می‌کنند متوقف می‌شوند و دوباره به کار می‌افتند با سرعتی آهسته‌تر از 1 در هر ثانیه. پس از این مرحله خواب با حرکت سریع چشم می‌رسد که ویژگی آن حرکت سریع چشم زیر پلک است و امواج مغزی در این مرحله بسیار شبیه زمان بیداری ماست. در مرحله حرکت سریع چشم بیشتر خواب می‌بینیم. وقتی افراد در این مرحله از خواب بیدار می‌شوند، 80% از آنها می‌گویند که خواب می‌دیدند. این خواب‌ها احساسی‌تر و عجیب و غریب‌تر و آشفته‌تر است. البته پژوهش‌ها نشان داده است که 50% از افراد حتی اگر در مرحله خواب با نوسان آهسته مغز هم بیدار شوند میگویند خواب دیدند. چقدر خواب میبینیم؟ هرچند ما همه خوابهایمان را به یاد نمیآوریم، اما به طور متوسط هر فرد هر شب 5 بار خواب میبیند. در مرحله حرکت غیر سریع چشم خوابها خیلی کوتاه هستند و در ادامه شب خوابها طولانی تر میشوند. در نیمه دوم از شب ما مرحله طولانی تر از خواب با حرکات غیر سریع چشم داریم. باور به این است که رویاها تلاش ذهن برای رفع مشکلات و حل مسائل زندگی است. چرا همیشه نمیتوانیم رویاها را به خاطر بیاوریم؟ برای به خاطر آوردن رویا باید بلافاصله پس از آن یا در میان آن بیدار شوید. به همین دلیل ما بیشتر رویاهایمان را فراموش میکنیم. اگر خواب سبکی داشته باشید، ممکن است رویاهای بیشتری در خاطرتان بماند، چون بیشتر احتمال دارد که درست وسط یکی از آنها از خواب پریده باشید. برعکس آن هم در مورد کسانی که خواب عمیق دارند صادق است. به خاطر آوردن خوابها به میزان احساسات آن رویا هم مربوط است. رویاهای خیلی عاطفی یا کابوسها بیشتر ممکن است شما را از خواب بیدار کند و در نتیجه بیشتر در خاطرتان باقی میماند. اما چرا خواب میبینیم؟ به طور خلاصه باید بگوییم واقعا دلیل آن هنوز روشن نیست. دانشمندان بر این باورند که خواب دیدن فقط یک دلیل ندارد، بلکه دلایل متعددی دارد. 1. تقویت حافظه. خواب دیدن تا حدود زیادی به خاطرات و حافظه مربوط است. ما میدانیم که وقتی چیزی را یاد میگیریم و تجربه میکنیم، فعالیت مغزی و آن خاطره به طور ناگهانی در خواب ما ظاهر میشود که مرور یا بازپخش خاطرات است. این بستگی به قدرت و یک پارچگی و محفوظ ماندن خاطره ها دارد. نظریه این است که گاهی این بازسازی ها و یادآوری های دوباره که در زمان خواب اتفاق میافتد به سطح آگاهی ما میآید و خوابها و رویاها را تشکیل میدهد. پردازش آسیب‌های روانی. نظریه دیگر این است که رویاها راهی برای زنده کردن رویدادهایی است که به نحوی به ما آسیب روانی زدند تا لبه‌های تیز احساسی آن را کمی نرمتر کند. وقتی رویدادی در فضای امن برای ما روی دهد، یاد می‌گیریم تا آن رویداد را از احساسات مربوط به آن جدا کنیم. حل مسائل. خواب دیدن همچنین تلاش ذهن و مغز برای رفع مشکلات و حل مسائل زندگی است. پژوهش‌ها نشان دهد که بلافاصله پس از خواب دیدن ما به راه حل‌های بسیار نوآورانه‌ای می‌رسیم. مشهور است که پل مک‌کارتنی در رویا ملودی موسیقی دیروز خود را یافت و
و استیون کینگ طرح داستان خود را از رویاهایش الهام گرفت و ایده جدول تناوبی عناصر هم از خواب و رویا سرچشمه گرفته است. آیا خوابهای ما تعبیری هم دارند؟ در طول قرنها مردمان به خواب و رویا اهمیت زیادی دادند. بعضی به این باورند که خوابها راهی برای ارتباط خدایان با ماست، یا اینکه خواب بد پیشگویی رویداد ناگواری در زندگی واقعی است. روانکاو مشهور زیگموند فروید معتقد بود که ما بسیاری از افکار را در خودآگاه خود سرکوب می‌کنیم و این افکار و تمایلات سرکوب شده در خواب به صورت رویا سر بر می‌آورند. در نتیجه رویاها درباره تمایلات جنسی و خواسته‌ها و نیازهای عمیق ما خیلی حرف‌ها دارند که بزنند. روانشناسی نوین هم بر دیدگاه‌های فروید سهه می‌گذارد و معتقد است که باید اشاره‌هایی در خواب‌ها وجود داشته باشد. بدون تردید رویاها بی‌معنا نیستند. بیشتر خواب‌هایی که می‌بینیم ساده و پیش و پا افتاده‌اند. وقتی پژوهشگران شرکت کنندگان در تحقیقات را از خواب بیدار کردند، بیشتر آنها درباره رویدادهای روزمره مثل پر کردن پرسشنامه در اداره و گرداندن سکایشان خواب می‌دیدند. خواب‌ها معمولاً منفی هستند و بازتابی از دلواپسی‌ها و نگرانی‌های ما هستند. بیشتر آنها ممکن است در جاهای خیلی ترسناک اتفاق بیفتند. آیا می‌دانید آمار قتل در سرزمین خواب و رویا از هر جای دیگر دنیا بیشتر است؟ بعضی از خواب‌ها بیش از یک شب ادامه پیدا می‌کند. بعضی از ما یک خواب را چندین بار یا به صورت ماجرایی سریالی در چند شب متوالی می‌بینیم. در تحقیقی از افراد خواسته شد که خواب‌های شب به شب و طولانی و با جزئیات بسیار و به سبک سریال‌های تلویزیونی خود را تعریف کنند. پژوهشگران دریافتند که آنها خودشان در انتظار بخش بعدی خوابشان هستند. اما آیا می‌توان خواب دیدن را کنترل کرد؟ رویای شفاف وقتی است که فرد بتواند به طور آگاهانه بر رویای خود کنترل داشته باشد، اما این توانایی بسیار نادر است. به نظر می‌رسد بیشتر نوعی توانایی ژنتیکی باشد. بعضی به طور طبیعی می‌توانند این کار را بکنند و اگر با این مهارت به دنیا نیامده باشید بسیار دشوار است که آن را کسب کنید. جالب اینجاست که پژوهش‌ها نشان می‌دهد اگر فردی در خواب شفاف مهارتی فیزیکی را کسب کند، مانند اسکیت بورد سواری، در زندگی واقعی هم میتواند در آن مهارت پیشرفت کند و آن را یاد بگیرد. اما آیا میتوانیم کاری کنیم که رویاها پایان خوشایندی داشته باشند؟ اگر مداوم خواب بدی میبینید، درمان با تمرین تصویرسازی را امتحان کنید. در طول روز خواب را به خاطر بیاورید، اما آن را با پایانی خوش تصور کنید. اگر فرزندی دارید که مداوم کابوس تکرار شونده میبیند، مثلا اینکه عقربی یا موجودی او را تعقیب کرده است، او را تشویق کنید که آنها را موجودات مهربانی تصور کند. ایجاد این تصور و تصور آن چند بار در طول روز بر کابوس شبانه اثر خواهد گذاشت. آیا بو هم بر خوابهای ما اثر دارد؟ تحقیقات نشان دهد که افراد با استنشاق بوهای خوش موقع خواب رویاهای شیرین تری میبینند و اگر بوهای بدی در اطرافشان باشد خوابهای بدی میبینند. پس اگر میخواهید شبها خوابهای خوب ببینید، در اتاق خواب از عطرهای خوش و روغنهای خوشبو استفاده کنید. ممنون که تا انتها همراه ما بودید. امیدواریم این مطلب برای شما مفید بوده باشد. لطفا اگر تجربه در این خصوص دارید در قسمت کامنت با ما در میون بگذارید.